دیوارهای سرگردانی. پناه میبرم به تو از شر شیاطین مطرود ابدی. من دیدم تو دوزخیان غربت زده از هان فحاشان سادیست را تا ابدالآباد اشغال کردند. دیمی از آن آدم اخراجی جعلی سراپ و دروغ ندارم که در خلوت تلقینیش صدای زن هیستریک فریاد میکشد. چرا نمیمیری که از دست تو نکبت خائن پس فطرت دون راحت شم؟ زمان از تعارض محض واقعیت و رویا سرخورده است. شاید دیگر نتوان در این اتاق تهی از آرزوها و یادگارها پرسه زد. این دیوارهای سرگردانی سالها مرا مجاب خود کرده است. تأسف گذشته و امید به فرداهای بهتر. پیوندتان مبارک. میخواهم به جنونی عمیق دچار شوم و فرشته مرگ را بنگرم، آنگاه که همگان را با خود میبرد.